اسرار درون آستانه شما، این مقدسات خانه شما، آبروی اهل کاشانه شما. پذیرا باشید صدای رادیو پیام با برنامه آستانه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شنوندگان و بینندگان ارجمند ما، امروز همراه شما اویدی یک موضوع صحبت میکنیم که اگر این موضوع حل خود را یابد، خیلی زیاد از مشکلی های عائلوی و این چنین خیلی زیاد از مشکلی هایی که خود انسان در داخل دارد حل می شود. آن هم مشکلی اسراف و علل خصوص مشکلی اسراف زنها. چرا عنوان موضوع را امروز گرفتیم اسراف مال شوهر؟ برای آنکه عزیزان خیلی زیاد میشنویم که زنها اسرافکارتر هستند و مردها بخیلتر یا خسیستر و انشاءالله آیدی موضوع شوهر بخیل و این چنین بعضی از بخیلی هایی که حتی بیماری هست در برنامه های دیگر صحبت میکنیم. امروز باشد میخوام توجه کنید به موضوع اساسی که در خیلی زیادی از کشورها دارد روز از روز به یک داغ جامعه تبدیل می شود و حتی بیماری گشته است برای بعضی از زنها، بعضی از خانم هایی که دیگر اگر پول را دیدن و یا اینکه معاش شوهر را دیدن و یا شنیدن و یا عموما به خانه یگان درآمد شد، دیگر خود را به دست گرفته نمیتواند. همانا آن پول را باید نابود کنند و حتی هنوز پول نآمده هم نقشه های برای برباد کردن آن پول دارند. و عجیبش این است که چگونه که میگویند پشت سر هر یک مرد موفق یک زنی قوی هست، این چونین پشت سر هر یک مرد تقریبا قرضدار یک زنی اسرافکاری هم هست. خیلی زیاد از مردهای هستند که سبب قرضدار شویشان یا موفق نگشتنشان مثل همکاران خود و یا همسالان خود محض اسرافکاری همسر و حتی دزدی مال همسر، دزدی مال آنها از طرف همسر و این و یا آن بهانه می شود. برای همین این مسئله رو باید جدی‌تر گیریم و ببینیم که سبب چه است که یک زن اسرافکار می شود و راه حل آن چه است. و این چنین پیامدهای بدی اسراف را باید هر یک خانم که خود مادر است و او در دامان خود فرزند بزرگ می کند باید بداند. پیش از همه اگر به شریعت نگاه کنیم، هر کجایی که درباره خوردن و نوشیدن از سخن می رود تقریبا الله می گوید لا تسرفوا کلوا واشربوا ولا تسرفوا. و حتی در مسئله انفاق الله می گوید و آتی ذی القربى حقه والمسکین و ابن السبیل ولا تبذر تبذیرا. تو باید حق خویش و تبارت را بدی، حق محتاجان را، حق آنهایی که در سفر هستند. اما در دادن هم، در صدقه کردن که اینقدر اجر دارد و خود پروردگار برابر یک صدقه تا 700 و از آن زیادش را کفالت میدهد، میگوید نه، در دادن هم حتی اسراف نکن. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. برای آنکه اسرافکارها چه در خوردن و چه در پوشیدن و چه در حتی صدقه کردن به خویش و تبار خود و به دیگران از برادران شیطان هستند و شیطان را میدانی که به پروردگارت کفر ورزید. و در مسئله انفاق البته که ما تا درجه متاسفانه نرسیدیم که در صدقات کردن، کمک کردن به مردم اسراف کنیم، ولی اسراف های ما از هزار و یک جهت دیگر هست. و اگر بعضیا میگن اینقدر اسراف میگویند مگر خوردن اسراف است، پوشیدن اسراف است، مگر یک زن نباید لباس داشته باشد؟ البته که برای هر یک زن حقش هست که خوش رو بخورد، بپوشد، بنوشد، اما تا حدی نیست که به اسراف رود. و کلمه اسراف خود معنیش از حد گذرانیدن است. چیزهایی که برای تو لازم نه همچون ضرورت میدانی، در حالتی که میدانی که آن چیزی که در دستت هست با آن میشود قناعت کرد یا آن دستی تو را میگیرد، نه، باز میخواهی علاوه بر آن چیز دیگر گیری. و اینجا خیلی که گفتم مشکلی در آن است که زیادی اسرافکاری را در زنها میبینیم و از همه بدترش در زنهایی که بیکار هستند، زنهایی که هیچ درآمد ندارند و زنهایی که میدانند که درآمد اصلی به این خانه محض به مهنت شوهر است. و چیز دیگر امروز یک خیلی چیز عجیبی دیگر هم شده است. وقتی میگویند آخر من
پول شوهرم رو نه، کمکی که به فرزندانم روسیه میدهد یا کمکی که برای فرزندان اروپا میدهد یا کشور دیگر میدهد، من از آن صرف میکنم. لیکن اون کمک از آن خودت نیست. اگرچه مال شوهر نیست، اون امانت فرزند است. اون باید برای فرزند خرج شود، برای آینده فرزند باید آن پس انداز شود. نه اینکه این پول فرزندم مگر من مادر نیستم گویان تا میتوانیم آن را اسراف کنیم و خرجمان تا جای رسد که دیگر حتی از خوردن زیاد و از پوشیدن زیاد دیگر نتوانیم ما حتی قدم زنیم. و اینجا چیزی دیگر این است که عزیزان، وقتی درباره اسراف صحبت می رود، بعضی ها میگویند سببش در چی باشد، بعضی ها میگویند شاید بیماری هست، بعضی ها میگویند نه خودی جامعه این را تقاضا میکند. ولی اولین سبب در خود جامعه تاجیکستان و خواهرای تاجیک ما، اولین سبب باز همان خودنمایی یا ظاهر پرستی است. میبینیم که زیادی اسراف ما به دسترخوان می شود که آن دسترخوان برای خود و فرزندان ما نیست، برای مهمان زیاد است، در حالی که مهمان با یک طبق هم میتواند سیر شود. ما چقدر طبق آماده میکنیم و خریدهایی که هم به خانه میگیریم از قالین و از پرده و از دسترخوان و از طبق و کاسه و چیزی دیگر برای استعمال خود، نه برای مهمان که مهمان میآید باید این خوشرو باشد. و حتی تعمیر خانه به گفته خودمان با اصطلاح روسی ریمونت خانه رو هم محض به خاطر مردم میکنیم یا پوشیدن خانه. یعنی مردم اینقدر خودنمایی را دوست می‌دارند، اکثریت البته نه همه، که اسراف آنها و حتی تماما از کلی پسنداز محروم شدن آنها و برای آینده به یگان تین ماندن آنها سبب اساسیش محض همین خودنمایی می باشد. و علل خصوص می بینید که زنهایی هستند که 1001 کرته دارند و باز کرته میخرند، 1001 کیف دارند باز کیف دیگر میخرند، 1001 در خانه پر از پرده و پر از دسترخوان است، میگویند مودی جدید برآمده است من باید یک تای دیگر گیرم. و حتی زنهایی هستند که برای هر یک مهمانی که هر ساله میگیرند، یک سال باید کامپلی و گفته خود اصطلاح زنانه خانه رو دیگر کنند. یعنی کاملا تغییر دادن خانه و مظهر و دیگر خوراک و برای زیادی برای مهمان ها می شود از خودنمایی. و عجیبش این است که وقتی خود بنده در بعضی از کشورها بودم، وقتی در مهمانی بودیم، کشورهایی که پیشرفته هستند مردمشان، خود در بعضی از کشورهای عرب یا اینکه ترک یا اینکه حتی کشورهای غیر مسلمانی، میبینید که برای مهمان مقدار خوراک آماده میکنند که هر یک مهمان از آن میخورد و در آخر هیچ اسرافی نمیشود و یگان مهمان از آنجا ناراضی هم از جایش بر نمیخیزد. البته عائله هایی که عاقلانه مبلغ خود را صرف میکنند. برعکس ما که برای یک مهمانداری آنقدر دسترخوان میکشایند که آن چیزی که در دسترخوان است شاید برای یک سال برای یک عائله کفایت کند. اما به خاطر چی؟ آیا مهمان میخواهد شاد شود یا اینکه یک خودنمایی است که میخواهیم دسترخوان ما از این دیگرها بهتر شود؟ و در مسئله خودنمایی حتی مادرهایی هستند که در لباس فرزند میخواهند خود را نشان دهند و در این مسئله باید حتما صحبت کنیم. یعنی ما فخر نمی کنیم از اینکه فرزند من چی پیشروی کرد، خواه در علوم شرعی باشد، خواه در علوم دنیوی یا در ورزش و چیزهای دیگر. ما فخر میکنیم با لباس فرزند و این هم الکی کودک اینگونه بزرگ می شود. و در مهمانی ها چه خیلی که گفتم، زنهایی هستند که برای هر یک مهمانی باید کرته نو داشته باشند، برای هر یک توی باید سر و لباس نو داشته باشند. یا که یک زن 6 فرزنددار هم عروس نو است که باید این کاملا سر و لباس خود را دیگر کند. و اون هم برای چی؟ برای خودت این رو میکنی یا اینکه میخوای مردم بگویند خیلی خوشرو شده است و با همین ما دیگر کفایه میکنیم و گویا که همه چیز در دستمان هست. و البته اینجا تقاضای جامعه هم هست، جامعه که اینقدر ظاهر پرستند که یک نفر رو و پیشرویش نگاه نکردنه و لباسش نگاه کرده زیادتر بها میدهند و این باز هم برمیگردد به همان جهل، به همان کم بودن معنویت و کم بودن سواد مردم که مردم دیگر پیشروی را در سواد کسی نه و یا اینکه در اخلاق و در عموما
زندگی یک نفر نیو در لباس و در ظاهر او میبینند. انا برای همین که آبرو را ما دیگر در ظاهر پیدا کردیم و جامعه این را تقاضا میکند، ما ماشین خود را هم به خاطر مردم عوض میکنیم، خانه خود را هم، پرده خود را هم، لباس خود را هم و خیلی چیزهای دیگر هم که ما خودمون میدونیم که عوض نکرده هم خیلی خوب میشود و اون مبلغی که ما عوض میکنیم میتوانیم پسنداز کنیم، یا اینکه برای یک سیاحت رویم، یا اینکه برای یک عائله دستگیر یک عائله باشیم، حتی عائله های نزدیک خود، ولی آن را میکنیم قربان تعریف کردن دو سه نفر که امروز تعریف میکنن، فردا میگویند نوش رو نگرفتی و چیزی دیگر. پس اینجا خودنمایی و ظاهر پرستی اساس مسئله اسراف است، اساس مسئله مال شوهر رو گرفتن و اسراف کردن. و مردهایی هستند که تمام سال زیر خاک و غشت هستند، بخبر از آن هستند که هر ماهی که مبلغی که آنها میفرستد، زن بجای اون که آن را صرف و خراجات پیشروی فرزندانش کند، به شکم فرزندهایش صرف کند، یا اینکه در خانه شرایط برای فرزندها مهیا کند، زن آن را خرج ریاکاری و خرج خودنمایی میکند. خیلی زیاد مردها هستند که پس از اومدن میگویند یک بار کلی خانه تغییر شده است، یک بار کلی جواهرات زن تغییر شده است، در حالی که مبلغی که اومده بود آن مبلغ حق کودکان بود، حق پیشروی کودکان و حق شرایط کودکان رو مهیا کردن. و خیلی که گفتم ما شرایط رو فقط در سر و لباس دیدیم، متاسفانه نه در پیشروی علمی، نه دست کمبغلی رو گرفتن، نه اینکه برای آینده خود ذخیره کردن و برای روز مبادا یک پسندازه داشتن. و سبب دیگر که خیلی زیادی ها رو به اسراف میبرد و اون هم اسرافی که خیلی که گفتم به یک مبلغی به مشقت به دست آمده. آره بعضا می شود که شوهر به مشقت به دست پول نمی آورد، او تاجر است یا چیزی دیگری هست، نفر دیگری هست، ولی همه می دونیم که هر یک سری ها کمبغلی و گرسنگی دارد. پس از هر یک وسیگی که انسان به آن شکر نمی کند حتما تنگ دستی می آید. برای همین شوهری من تاجر است، تا چه اندازه می توانم مثل زن دیگر تاجرها باشم، شوهری من یا یک نفری منصبدار است یا اینکه پولدار است، من هم مثل دیگر زنها می شوم گفتن، یکم این چی برمیگردد باز به همون خیلی خیلی محدود بودن تفکر و عقل زن. و تقلیدی که مویان به دوگانه های خود میکنیم، به همسایه های خود میکنیم و نفرانی که شرایطشان از ما بالاتر است و آنها تقلید میکنیم، سبب زیادی اسراف ما میشود. و برای همین اگر به حدیثی که در صحیح مسلم است نگاه کنیم، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن همیشه در مسئله مالی، در مسئله شرایط زندگی به نفرانی نگاه کنید که از شما پایانتر هستند. برای اون که اگر شما به نفرانی که از شما بالاتر هستند نگاه میکنید، شما نعمت الله رو کوچک میشمارید، اما وقتی به زندگی از شما پایانتران نگاه میکنید میگوید شکر پروردگار که من چقدر در نعمت زندگی دارم. برای همین اینجا ما که عکس این حدیث رو در زندگی عملا اجرا میکنیم و خیلی زیاد میشود که بجای این بگوییم که آنهایی که امثال ما درآمد دارند، نفری که شوهرش مثل شوهر من مردکار است و یا یک تاجر عادی است یا چیزی دیگر، ما یا نگاه میکنیم به یک همسایه‌ای که وای سالهاست تاجر کلان است یا نفری که خیلی شرایط خوب دارد و به او نگاه کرده لباس میپوشیم، به او نگاه کرده معرکه میگیریم و فرزندانمون رو هم مثل فرزندان او میخواهیم با سر و لباس تامین کنیم. از اینجاست که شما عزیزان ببینید به عید نوروزی که در تاجیکستان اینقدر با اسراف جشن میشود، ببینید که در آنجا فرزندی منصبدار هم یک لباس دارد، قیمتترین لباس اطلسی همان هفته، فرزند یک مردکار و یک دهقان هم کسی از کسی فرق نمی کند. یا اینکه به بعضی توی و بزم‌ها نگاه میکنید، گمان میکنید تمام مهمان ها یک شرایط دارند، برای اونکه کلی مهمان ها با قیمتترین لباس ها در برشان هست، در حالی که در آنجا نه همه شرایطی خیلی دارند. پس چرا ما در مسئله پول تقلید به یک نفری میکنیم که او میتواند به خود بخرد، بعد از این هم مبلغ دارد،
اما ما به خود لباس خریدیم و پس از این قرض دار شدیم. و کم نیستن زنهایی که قرض میگیرن، اون هم قرض کم نه، قرضهای برزیاد، محض برای اینکه از همسایه کم نگیرن، از همسایه کم نآیند. و حتی عروس ها، یعنی مسئله هست که با آرامی صحبت کرده می شود، اما اگر در این مسئله چقدرتر فکر کنیم خیلی جاهلانه است. برای اون که دو عروس رو میبینی، دو عروس باید حتما یخ لباس پوشد، در حالی که پدر و مادر یک عروس از پدر و مادر این عروس کاملا فرق میکند. شوهر این عروس از شوهر این عروس کاملا در کار و زندگی فرق میکند. نه همان گونه ای که برادری تو، همسر برادری تو لباس دارد و فرزندش لباس دارد، من هم باید لباس داشته باشم مگر من چی کمی دارم. یعنی کمی خود را اگر در لباس میبینیم، این علاقه مسئله جدی هست، مسئله جدی است که ما مشکلی های جدی داریم در بصیرت و در نگاهمان و اطراف. پس اینجا تقلیدی که در ما هست و اون هم تقلیدی که ما همیشه به نفرانی که از ما بالاتر زندگی میکنن آنها رو نگاه کرده میخواهیم، زندگیمان رو و سر و لباسمان رو، ظاهرمان رو و حتی مهمانیمان رو. یک چند همسنف با هم مهمانی میگیرن، حتما دسترخوان همدیگر از همدیگر باید بالا شود. من از او کم نمی آیم، مگر کم نآمدن در ریا و در خودنمایی هست. کاش یک نفر در آنجا شجاعت و جسارت میکرد و میگفت متاسفانه من با اون درآمدی شوهرم که به ما الله این گونه رزق داده است، فقط همین رو توانستم آماده کنم، از این زیاد رو نه. البته به شرایطش نگاه کرده، میدیدیم که یک بار شاید کمی باشد هم بعضی زنها فکر میکردن که اینجا مسئله رعایت کردن شرایط هم بوده است. اینجا زنهایی بودند که به شوهر رحم میکردند که درآمد شوهری من چی است که اینقدر من باید مثل همون تاجر زن یا مثل همون زنی که خیلی ثروتمند است کاملا باید مهمانی یا اینکه جشن دیگری رو مهمانی گیرم یا جشن گیرم. انا اینجا تقلید سبب شده ایستاده است که میبینیم چقدر اسرافکاری ها هست و روز از روز دارد بدتر می شود و هیچ نفری نیست که در اینجا بگوید که نه من به پای خود نگاه کرده کرپای خود را دراز میکنم. و حتی تقلیدهای مادران سبب شده ایستاده است که کودکان هم عیناً همین گونه بزرگ شوند. کودک بی یگان خجالت، کودک هم نگفتیم 14 ساله، 15 ساله، 16 ساله که دیگر برای خود مرد است و باید کار کند، اومده به مادر میگوید همسنف من فلان لباس دارد یا فلان مدل تلفن دارد، از آن به من بگیر. مادر هم نمیگوید که همسنفی تو چی شرایط دارد، پدر و مادر او کی هست، پدر و مادر تو کی هست، درآمدی او کی هست، درآمدی تو چی است. نه حتما میخرم تو که در نزد همسنفانش شرم ندارد. یعنی اینجا فرزند رو هم این گونه بزرگ میکنیم، پس از 18 19 20 سالگی دیگر همین گونه بزرگ میشود و وی هرگز قبول ندارد که او باید به شرایط خودش نگاه کرده زندگی کند. و باز چی گفتم، مسئله آمد به مسئله تقلید. و البته چیزی دیگری که در ما در زنها هست که این مسئله باید خیلی جدی نگاه کرده شود، مسئله داخل شدن به گروه های تجارتی و خوش به حال آن تاجرانی که هر روز دارن 1001 نمود لباس رو خوش به حال گفتن، البته با مفهوم مخالفه هست. هر روز یک لباس رو انا این ارزان شد و کلمه روسی سکیتکا شد گویان به گروه ها روان میکنن و خواهرهای تاجیکی ما هم تلفن رو دیگر میبینند و انا این سکیتکا شد است، از این به این فرامد است، حتما باید من این رو بخرم. انا این گونه گروه ها که تا روز از روز گروه ها برای مواد آرایشی، گروه ها برای لباس ها، گروه برای اشیاء خانگی، لباس کودکان خیلی زیاد هستند، در واتساپ و در اینستاگرام و در همه جا هستند. انا اینها رو دیده بعضی خواهرها هستند که کاش گروه ها برای فروش مغز سر میشد که بعضی از شوهرها برای همسر خود مغز سر میخریدند که یک زن فکر کند که آخر یک چیز اگر ارزان شد حتما باید تو اون رو بخری. اگر یک چیز از 10,000 سومان به 100 سومان فرامد، اگر تو به اون نیاز نداری چرا اون رو ما باید بخریم؟ یعنی روز از روز
با وسیع شدن تجارت های اینترنتی و تجارت هایی که ما دیگر در درون خانه ایستاده خرید میکنیم، اسرافمون هم زیاد شده است. از طریق اینترنت این رو خریدم، از طریق اینترنت این رو خریدم. چیزهایی هست که اگر زن فکر کند یگان توی اون چیز برای او ضرورت ندارد. البته وقتی چیزی رو ما ضرورت داریم، لباسی رو ضرورت داریم یا نیاز داریم، اون تماما مسئله دیگر است. حتما باید مسلمان خود رو خار و ذلیل نشان ندهد، حتما باید سر و لباس داشته باشد، خوب هم داشته باشد. اما اینکه به تو 2 تا 3 تا کفایه است تا 10 تا 20 تا میخری، اون هم میگویی نه سکیتکا شده است یا اینکه ارزان شده است. و با این چیز چقدر فریبگرها هم هستند که هر یک چیزی عادی رو هم اگر ارزان شده است میگویند، همه آن رو دیگر تلاشی میکنند. و میبینیم که خواهرهایی هستند که پر از لباس و پر از موادهای چیزی دیگر در خانه است، ولی عزیزی من درآمدی تو چی است؟ اینها به پولی که هست. شاید شوهری که پولی اون رو گرفته تو اینقدر چیزها رو ارزان شده است گویان میخری، شاید او بعضی روزها با شکمی گرسنه از صبح تا شام تاکسی میراند، شاید بعضی روزها از صبح تا شام حقارت میشنود، شاید درد کمرش گرفته است، درد گردش، هزار و یک بلای دیگر گرفته است. یک بار باید فکر کنیم که پول از کجا آمده ایستاده است. اگر برای همین در اکثریت کشورها هر زنی که خودش درآمد میکند اون هم با کمی مشقت، اسرافش کمتر است. و این رو خودی از روی شمارش ها هم بیان میکنند که اکثریت کشورهایی که در آنجا اسراف زیاده است زنهای است که خودشون کار نمیکنند. و چه خیلی که گفتم انا امروز خیلی یک درد سر دیگر هم در ما هست و گروه ها داخل میشویم، سکیتکا شده است، ارزان شده است، یگان اجازت شوهر هم نیست در اینجا، گویا که من خودم همه پولم هست، یا اینکه از همون مبلغی که برای فرزندها آمد به کارتای من این ماه پول میگذرد، من بعدا پولش رو میدیم. و زنهای قرضدار هم خیلی زیاد هستند. برای همین اولین قدم برای اصلاح، حتی شوهر میتواند کاملا از این گونه زنها تلفنش رو بگیرد وقتی میبیند که زن با تلفن کارش خرید کردن است و بجز خرید کردن چیزی دیگر رو ندارد. و اینجا وقتی ما میگویم که مگر زن حق مالی ندارد، که در این باره همیشه مسلمه احمدی صدا میبرد، البته حقوق مالی چیزی دیگر است، اما سفیه بودن را الله میگوید که به دست سفیه ها پولشان را ندهید. سفیه همان زنی هست و همان مردی است که دیگر پول رو دید خودش رو داشته نمیتواند، و یا چیزهای ارزان رو دید خودش رو داشته نمیتواند. این ارزان شده است، از اینش بخرم، از اینش بخرم. و اگر چه خیلی که گفتم یکم فکر کنیم میبینیم که این چیزها یگان تاش به درد ما نمیخورد. می آید در خانه چند وقت می ایستد و خیلی زیادی هستند که به من خورد از چیزی دیگر گویان می برارند یا می پرتویند یا به کسی دیگر میگن، اما پولی آن از کجا به دست آمده بود؟ شاید آره از کمک کودک، اما اون کمک کودک خیلی که گفتم حق کودک است، اون باید برای آینده کودک پسنداز شود. کاش با اون پول رو جمع میکردی برای کودک چیزی میخریدی، اگر طلا باشد، خانه باشد، چیزی دیگر که در بزرگیش با فخر بگویم که من فرزندم از پولهای خودت برای خودت، دخترم علل خصوص دخترکانی به چیزی که ما زیاد داریم، این خانه خودت هست که با پولهایت برای تو خریدم، نه اینکه 2-3 لطه و 2-3 کاسه و 2-3 چیزهای دیگر که در ما هست و ما باز نوش رو میگیریم و چیزی دیگر. و چه خیلی که اکثریت زنها میدونن در این مسئله ما خیلی زیاد پیش پا میخوریم. در مسئله که ارزان شده است گویان خیلی چیزهای نادرکاری رو میخریم. برای همین همیشه پیش از خرید چیزی اولین شده باید فکر کرد که تا چه اندازه به این چیز من نیاز دارم و خانه من تا چه اندازه نیاز دارد. و جای این هم میشود چیزی دیگر و به جای این حتی به این هم میشود زندگی کرد. و البته چیزهای درکاری چیزی دیگر هست، چیزهایی که به اون هم به یگان مشکلی زندگی ما میگذرد. و یکی باز سببهای دیگر در اسراف زنها در خوردن و در پوشیدن و عموما در صرف کردن این قصاص است. قصاص از شوهرهایی که یک زن دوم گرفتن، یا قصاص از شوهرهایی که به پدر و مادر و خواهر خود زیاد کمک میکنن. یعنی زنهایی هستند که راه قصاص را در اسراف پول شوهر دیدن، میگوین اینقدر به خواهرش میکند، اینقدر به پدر و مادرش میکند، مگر من حق نداشتم؟ و برزیادی خرید میکند. برزیادی بعضی حتی میخورند، یعنی تو چند کیلوگرم زن میبرد به خبر از اون که اون خوردن ها همه زهر بدن است، یعنی برای خودت و برای قلبت و جگر و روده و چیزای تمام اعضای بدن تو ضرر دارد. یعنی مگر راهی اصلاح یا اینکه
راهی فهموندن به شوهر به جز اسراف وجود ندارد. زیادی خواهرها هست وقتی میپرسیم مگر این خریدها زیادی نیست، به نزدیکی شما رو در همین مغازه دیدم یا به نزدیکی خرید بودی، میگوید خیلی خوب هم میکنم، به گفته خودم عجب هم میکنم، باب هم میکنم، برای اون که دیدم که به خواهرش خرید، به مادرش خرید، یا اینکه علل خصوص زن دوم داشته باشد. پناه به الله اگر مردها زن دوم داشته باشند میبینید که چگونه بین دو زن در قصاصگیری از یکدیگر هم، قصاصگیری از شوهر هم خرید و اسراف زیاد می شود. در یعنی چیزهایی که حتی زنهایی هستن میگن چیزهایی که من عموما در حیاتم خوردم نمیخواستم، به خاطر اون که میبینم که به اون زنش میخرد میخوام من هم بخرم و از اون بخورم. یعنی اینجا ببینیم که یعنی مگر زندگی شما، شخصیت شما، اونی که پروردگار با آفرید اون هم با اکرام و با احترام یک انسان را، تو این اندازه یک زنی که مادر است و او فرزند بزرگ میکند و آینده یک عائله بزرگ گفتیم به تربیه او رابطه دارد، او یک زن تو این اندازه خود را پایان گیرد، تا این اندازه خودش رو قدرش رو پس گیرد که به خاطر قصاص گرفتن از شوهر برای زن دوم داشتنش یا به مادرش کمک کردن که فرض است که هر یک فرزند حتی ثروتمند باشد هم به مادرش کمک کند، این فرض گردن هر یک فرزند است، از او قصاص بگیری به اسراف روی، در حالی که الله میگوید ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، یعنی از برادران شیطان شوی و به این قدر گناه کبیره دست زنی که من از او قصاص میگیرم. ولی اگر دیدیم که در حقیقت صدقه شوهر یا اینکه بخیلی شوهر تا اندازه هست که به زن نگاه نمی کند، و این شغل درباره خیلی که وعده دادم درباره مردهای بخیل و بیماری این یعنی چگونه دهشتناک بودن این بیماری که در زنها هم هست زیادی در مردها هم دیده می شود و شاید یکی از سببهای اساسیش همون اسراف زنها باشد که مردها دیگر طاقت نکردن اسراف رو دیدند و گفتن دیگر من باید خیلی سختگیر شوم، یا اینکه بعضی مسئله های دیگر که سبب های دیگر هم داره درباره صحبت میکنیم. یعنی بخیلی شوهر رو یا اینکه به من نگاه نمی کند یا همسر دیگر دارد گویان، نباید یک انسان خودش را به گناه برد و این رو هم دانیم که اسراف مال شوهر حق همان فرزندها، اسراف حق فرزندها هست و از آن حتما هر یک زن پرسیده می شود که با مال شوهر چیکار کرده، با حق کودکان خود چیکار کرده. و سبب دیگری که هم هست عزیزان، سبب تربیه عائلوی هست. متاسفانه عائله هایی هستند که تمام عمر دخترک خود را محروم کردن، پدرهای خسیس یا مادرهای خسیس یا پدر و مادری که گفتن به دخترک زیادی اگر ما خرج کردیم از خودش می رود، به دست دخترک پول ندادن تماما. و برای همین همیشه در درس‌های تربیوی هم با خواهرها صحبت کرده بودیم که هر یک کودک از خردیش وقتی خودش رو فهمید 6 ساله 7 ساله باید کمی پسنداز داشته باشد تا او داند که پول رو چه خیلی صرف میکند، تا الکی کم کم خرید و فروش رو بداند و البته با رعایت پدر و مادر و زیر نظارت پدر و مادر. و دخترک هایی که در عائله بزرگ شدن که هرگز پول ندیدن، یا اینکه اینقدر پدر و مادر خسیس بودن یا پدر اینقدر خسیس بود که هرگز او را نمیتوانست با این و یا آن چیز مهیا کند، یکی اگر شوهری پولدار کردن و حتی اگر شوهری پولدار نکنن هم یکی به دستشان پول آمد همون لحظه آن را نابود میکنن. از آن ترس دارن که پول رو کسی میگیرد، برای اینکه تمامی اون دخترک به پول کلان شد، یا اینکه از آن ترس دارن که اگر این پول الان صرف نشود گم میشه چیزی دیگر میشود. برای همین در این مسئله تو که دخترک ها اسرافکار بزرگ نشود، حتما باید در خانه از کوچکی پدر و مادر به این چیز اهمیت دهند و دخترک پول دادن و به کجا صرف کردن و چه خیلی صرف کردن را الکی از 6 سالگی 7 سالگی یاد بدهند، وگرنه دخترچه به گفته خودمان اونقدر نادیده بزرگ می شود یا شکم گرسنه بزرگ می شود که تمام عمر او به اسراف دست می زند. تمام عمر او می تواند پولی که به دستش آمد همان لحظه هیچ فکری نکرده خرج کند و حتی خودش کار کند هم و حتی مبلغ کودکایش باشد هم. و عکس این هم هست، بعضی خواهرکایی هستند که در خانه هرگز تنگ دستی رو ندیدن و یا در دست مادر اسرافکار بزرگ شدن که زیادی ما پدرها اونقدر با تربیه دختر مشغول نیستن
با در دست مادر اسرافکار کلان شد و در مادر دید که پول که به دستت افتاد، زیادی ما عاشق لباس هستیم یا بنده لباس هستیم که زیادی پول به دستمون افتاد حتما رفته باید سر و پای خودمون رو عوض کنیم. یعنی دخترک هایی که در دست مادر اسرافکار بزرگ شدن، آنها هم حتما همان روش مادر رو میکنن. و عجیبش این است که و ما اینقدر خرج را یاد میدهند اما پسنداز کردن را نه. در بعضی مثلا در عرب ها هست این خصلت که به دخترک میگویند پولهایت را جمع کن و طلا خر یا نقره خر، که دخترک ها از لباس زیادتر در اکثریت عائله و البته به طلا هوس دارن. این هم تا اندازه عاقلانه تر است، برای اینکه شاید یک روز می شود که طلا را میفروشی با اون مثلا به خرجت را میکنی. لیکن ما چیزهایی که میخریم علل خصوص لباس و کرپچه و قالین و پرده و کاسه و از این چیزهایی که میخریم این رو فروخته هم نمیشود. اگر فروشیم هم با یک مبلغ خیلی کمش میفروشیم. یعنی بجز خسران چیزی دیگری نیست، بجز خسران چیزی دیگری نیست. برای همین کاش صدای ما به گوش مادران میرسید که بیاید به دخترکان خود پسنداز را یاد دهیم، نه اینکه خرید زیاد رو، و به آنها بگوییم که اگر در یک سال 2 تا کرته نپوشی تو 10 سال چقدر در دستت پول می شود. و یا اینکه در یک ساله کرته نوی که میپوشی به یک کمبغل دادی، پروردگار به تو چی میدهد و صدقه خودش سبب است که بیماری از انسان برود، برکت در عمر و در سلامتی شود و جزای یا گفته مکافات صدقه دهنده ها را خود پروردگار به گردن به عهدهش گرفته است. ولیکن اینجا ما فرزندهایی هستند که از صدقه تماما خبر ندارند، عمرشان به 70 رسیده است، نمیدانند که به بیگانه صدقه دادن چیست. آره به خواهر خود، به فرزند خود چیزی دیگر، اما به یک کودک یا گفته به یک کودک بیمار، به یک عائله همسایه خوراک پختن و چیز نه مخصوص پول برده دادن رو نمیدونن، برای اینکه ما این گونه تربیه ندیدیم، این گونه تربیه رو ندیدیم. اما خرید رو خیلی خوب میدونیم. ماشاءالله هر یک از آن لطه ها رو قپیده این مالی کجاست، این مالی کجاست، همش رو خوب میدونیم. این هفته مدعی چی برآمده است، برای دسترخوان همسایه چی آماده کرده است و من هم باید آماده کنم، اینها رو میدونیم. لیکن مسئله این که باید پسنداز باشد در زندگی هر یک مسلمان و این چنین باید صدقه باشد، باید صدقه کرده شود. از این مسئله ها تماما بخبر هستیم. انا اینجا برمیگردد به همان سوء تربیه یا خیلی که گفتم تربیه که با یک تربیه دخترک را بزرگ کردن که او دیگر نمیتواند وقتی پول به دستش آمد آن را گیرد و از آن به جایش مانده صرف کند. و البته خیلی که گفتم پیامدهای این اسراف و در آغاز برنامه هم گفته گذاشتم که عزیزان مردهای زیادی هستند که به خاطر اسرافکاری زنشان به قرض غوطیدن و مردهای زیادی هستند که به خاطر اسرافکاری همسرشان سالهاست که نمیتوانند مثل همکارشان صاحب خانه باشن یا صاحب ماشین باشن یا یک پسندازی داشته باشن، همیشه کم بغل و کم دستند. برعکس این مردهایی هستند که با کمترین دستگیری زن، اون هم در مسئله اسراف که شوهرم شما می توانید همین مبلغ رو به مادرتان دهید، دعای مادر اجابت است، به پدرتان، به خواهر و برادرتان دهید، یا می توانید همین رو برای روزی مبادا پس انداز کنید و من همین لباس هم کافی است و من مهمانی رو ساده تر می گیرم، یا برای من همین قالین هم کافی است، من قالینی نم نمیخوام یا ریمونتی تعمیر خانه نمیخواهم. با کمترین دستگیری های زنی که اسرافکار نیست، زنی که میدوند که اسرافکاری گناه هست، کی هاست که الکی زندگی با برکت دارن. اگرچه تاجر موفق نیستن یا اینکه ثروتمند نیستن، حداقل قرضدار نیستند و زندگیشان به آسایشتگی می رود. برای همین اینجا مادران عزیز ما باید بدانیم که از اسراف دست کشیدن ما چگونه که رضاگی پروردگار است و
بنده که همیشه از اسراف به خاطر الله دست میکشد، پروردگار برکتش را به او نازل میکند. از جهت دیگر احترام در نزد شوهر و برکت زندگی با شوهر است. و در حیاتمون کسی رو پیدا نمیکنیم که مرد بگوید که زنم رو به خاطر خرجش دوست میدارم، زنم رو به خاطر نو به نو لباس پوشیش، نو به نو خانه را دیگر کنیش دوست میدارم. این گونه مرد رو در حیات نمیشنوی. اگر باشد هم یگان بیمار است، بیماری روانی یا خود یگان اسرافکار است. برعکس این مردهایی هستند که خوش به حالشان باره. در درس جامعه در دانشگاه حتی استاد میگفت من همیشه از اسرافکاری زنها شنیدم، لیکن فخر میکنم که به من پروردگار زنی را داده است که همیشه مرا از اسرافکاری یادآور میشود که همسرم مبادای زیادی به خانه خرید نکنی، مبادای اینکه لباس هست و به کودکان لباس نخری، بگذار این پول پس اندازه باشد. ما میتوانیم با همین چیزی که در دستمون هست ماها سالها زندگی کنیم. که عجیبش حتی یک زن و شوهرش درباره اسراف صحبت کند که البته مردهای اسرافکار هم کم نیستن، ولی چگونه که گفتم در بین زنها این خیلی مود است. یعنی جدید نو به نو پوشیدن و نو به نو نشان دادن و نو به نو رو به دیگرها توصیه کردن. من خریدم شما هم میخرید و با این کمپانیه ها یا گفتیم شرکت های خانمانسوزی که هر روز یک چیزی رو ارزان میگویند و خواهرها برای او کسی که اینها رو رکلام میکند پول کار میکند. تو چی؟ تو به گفته او گوش میکنی، باور میکنی، از این و از آن میگیری. و چه خیلی که گفتم از دست این گونه خریدها، از دست این گونه گروه ها روز از روز اسراف در ما زیاد است. و البته بالای این کمبغلی و شکم گرسنگی و یا چشم گرسنگی هم زیاد است. نمیبینید که یعنی تو اندازه مسئله لباس تغییر دادن یا اینکه مظهر تغییر دادن شده است که اگر درباره کتاب گپ زدی، درباره معنویات کمک گپ زدی، همه آرامند. یکی درباره لباس گپ زدی، چشم همه دیگر خیلی کلان کلان می شود. همه یک بار دقتش به تو می رود که چیزی رو میگوید، ارزانش رو میگوید یا مود جدید رو میگوید، چیزی دیگر. برای همین برای اون که ما از فقر، از گناه، آن هم گناهی کبیره، از غضب شوهر که پایانش به غضب پروردگار است و این چنین از اینکه برای آینده برای فرزندهای خود هیچ پسندازی نداشته باشیم و روزی رسد که محتاج به نزد این و آن رویم پیشگیری شود، باید حتما در مسئله خرید و در مسئله اسرافکاری اهمیت داد. و چه خیلی که گفتم هر وقتی که به چیز دست زدنی هستیم اولا شرایط خود رو، درآمدی خود رو حساب کنیم که درآمدی من چی است که من میخوام این رو بخرم. نه درآمدی خوب داری، اگر این رو نخریدم و پسنداز کردم، با این پسنداز چند ساله برای کدام فرزندم میتوانم کمک کنم یا کدام عائله رو میتوانم یا کدام یتیمی رو میتوانم دستگیری کنم. و چه خیلی که گفتم عزیزان، یک نفر خیرخواه پس از مردنش نام نیک او بالای فرزندهایش، نبیره‌هایش هست و میگیرند و نام او زنده است، اما یک کسی، یک نفر اسرافکار رو هنوز در زندگیش مردم ملامت میکنند. به چهره‌ات میگن خیلی لباس خوش رو پوشیدی، از قفایش میگویند این انسان عقل دارد ندارد، اینقدر این انسان اسرافکاری میکند که در طبیعت انسانیت هم اسرافکاری یک خاراکتر یا گفتیم یک مریضی مذمت شده است. انا برای همین باید به خود آییم و این مسئله عادی نیست. خریدم، پوشیدم، خوردم، نه، مسئله هست که الله چندین بار میگوید ولا تسرفوا یعنی اسراف نکنید. و در دوامش حتی درباره فرعون هم وقتی صحبت میگه انه کان من المسرفین، از اسرافکاران بود، البته از جهت گناه و هم از جهت صرف کردن مال و نعمت که پایان اسرافکاری زوال نعمت است و خسران است در دنیا و آخرت. و ندیدیم کسی که اسراف کرد و خیلی خوشحال مرد و مردم هم آن را تعریف کردند. برعکس نفرانی که زاهدانه زندگی کردند، پولشان رو برای خودشان هم و این چنین برای دیگرها هم خرج کردن یا صدقه کردن و طور زیستن که پیشروی رو در ظاهر و لباس و پرده و قالین و چیز دیگر نه، پیشروی رو در علم و در معرفت و در کمک به مردم
دیده بودن و از اینها همیشه تاریخ هم یاد میکند، ما و شما هم یاد میکنیم. بگذار از جمله نفرانی باشیم که مردم نیکی های ما رو در خاطر داشته باشند، نه لباس و نه خانه و نه چیزی دیگری ما را، و مردم حلاوت ببرند از صدقاتی که ما میکنیم، کمکی که میکنیم و از آن الگو و نمونه‌ای که در ما هست و آنها ببینند، خصوصا فرزندان که چه خیلی که گفتم از مادر اسرافکار فرزند اسرافکار بزرگ می شود، از مادری که در خرج کردن خود را می تواند به دست بگیرد فرزند بزرگ می شود که هرگز در آینده به دیگران تقلید نمی کند. این بود عزیزان برنامه مختصری ما همراه شما و انشاءالله درباره بخیلی که بسیاری از خواهران میگویند زیادتر زنها را ملامت میکنید، ولیکن در مسئله بخیلی و نگاه نکردن به فرزند و همسر و شرایط آنها رو مهیا نکردن مردها هم حتما با هم صحبت میکنیم. در پناه الله باشید و مواظب خود و اهل و عائله باشید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اسرار درون آستانه شما، این مقدسات خانه شما، آبروی اهل کاشانه شما. پذیرا باشید صدای رادیو پیام با برنامه آستانه.